یه سرباز سرکشم، یه جنگیدن براش یه تفریحه. خیره است به پاره شدن روزای تقویمش، که هر روز زنده موندنش یه تأکیده. اگه ازم بپرسی تشکیه، میگم همین نفسای آخره که میشه تخلیه. جنگیدن یه شعار نبود، لمس مرگ رو گونه های شب بود. شاد بودن یه حس نبود، بی حسی به تلخی های سرگذشت بود. و ما که بیرم جنگیدیم بی قلب، جنگیدیم بی مرگ. نفسای آخر جلودارمون نیست، ما می جنگیم گاهی حتی بی مغز. به این سیاهی باید رنگ داد، سرخش میکنم تا حرارت بزنه بیرون از نفسای عمیقم. زندگی همیشه ما رو تشویق میکنه به جنگیدن. بیا بخندیم این بار تا بفهمه قدرت دست اونه که هنوزم زنده است و توی سیاهی ها هنوزم رنگی هست. رنگی که ریتم میده به این رقص. با هر ساز ما رقصیدیم بی نقص و این پایان نیست. من تا آخرین نفسم بیم است.